یه سری ویدیو وحشتناک که دیدنشون باعث میشه هیپنوتیزم بشید. گلاسیا سلام، امروز یکی دیگه از قسمت‌های فیلم VHS یعنی VHS 94 محصول سال 2021 آوردم. این فیلم هم مثل نسخه‌های قبلی پر از فیلم‌های سبک فاند فوتیجه. فاند فوتیج هم قبلا گفته بودم به فیلم‌هایی گفته میشه که توسط دوربین‌های هندیکم، دوربین گوشی یا اینجور چیزها گرفته شده و خب این سبک فیلم VHS هم کلا تو همین زمینه است. بریم با هم ببینیمش. حواسمون به اسپویل کامل صحنه‌های خشنش هم باشه. با شروع فیلم، اولین فیلممون پخش شد که فیلم اصلیه. اسمش هم هولی هل یا جهنم مقدسه. یه گروه نیروهای ویژه دارن به محل میرن که اونجا رو بهش حمله بکنن. یه سری فیلم پخش شده از این محل که یه دختری توش بوده و انگار یه موادی میکشیده، یه دفعه چشماش رو میبادن به شکل دردناک جلوی دوربین جونش رو از دست میداده. برای همین هم این نیروهای ویژه دارن میرن اونجا رو بگردن، چون معتقدن یه فرقه عجیب دست به کار شده و داره جون بقیه رو میگیره. خلاصه که به این محل میرسن و اول از همه یه جت شخصی اونجا میبینن. کنار دوربین هم یه سری اسپیکر همراه تلویزیونه و دارن ازشون جمله هایی رو پخش میکنن که رهبر این فرقه ثبت کرده. یه سری جمله کلیشه‌ای که میگه این صدا و موسیقی های ما برای شما رستگاری میاره، هرچند که دردناکه ولی در نهایت به راه راست میرسید. همینطوری میرن جلوتر و وارد یه خونه میشن. اول از همه مردی اونجاست که چشماش در مادن رو به شکل دردناکی جونش رو از دست داده. میرن جلوتر و به همون اتاق میرسن که فیلم اون دختر توش ثبت شده بود. حالا علاوه بر اون دختر، ده ها زن دیگه هم هستن که به همین شکل وحشتناک روی زمین افتادن. چند تا از اعضای گروه میرن اتاقهای دیگر رو بگردن و چند تاشون هم همینجا میمونن. یه دفعه تلویزیون این اتاق روشن میشه و ویدیویی رو پخش میکنه. ویدیویی به اسم استورم درین یا تخلیه طوفان. توی این ویدیو با یه خبرنگار آشنا میشیم که همراه فیلم بردارش برای تحقیق یه شایعه به یه محل فاضلاب میرن. یه شایعه پخش شده که یه موجودی به اسم رتمن یا مرد موشی داره به آدما حمله میکنه و اونا رو به همراه خودش میبره. تو شایعات میگن رتمن از نور میترسه و اگه نور بهش بخوره فرار میکنه. حالا میرن توی این فاضلاب و شروع به گشتن میکنن. اول از همه به یه دونه تخت برخورد میکنن که انگار یه آدم اینجا زندگی میکرده و معلوم نیست که چند وقت اینجا مونده. همینطوری میرن جلوتر و صحنه‌های وحشتناک‌تری میبینن، از جمله تیکه‌های بدن انسان و یه جاهایی که کلی خون ریخته. خبرنگارم که اینا رو میبینه میگه که قول میدم یه جوری به آدمایی که اینجا گیر افتادن کمک بکنم. یه رفته جلوتر با یه پیرمردی مواجه میشن که کلا بدنش سیاه شده و خیلی رفتار عجیبی هم داره. خبرنگار میره تا باهاش صحبت بکنه و یه رفته از دهن این مرد یه مایه سیاهی بیرون میریزه. چند لحظه بعد افراد دیگه هم مثل این پیرمرد سر میرسن. یه رفته به خبرنگار رو فیلم بردارش حمله میکنن و سکانس بعد میبینیم که اونا به هوش میان و وسط یه جای دیگه‌ن. این آدمای عجیبم دورشونن و خبرنگار شروع میکنه به توضیح دادن اینکه من اومدم بهتون کمک بکنم، چرا این کارو میکنید. یه رفته مرد دیگه میاد که ظاهر سالمتری داره و مشخص رهبر اینجور آدم هست. میگه که شماها اومدید اینجا و باید امتحان بشید. حالا فیلم بردار میبرن جلوی یه دریچه‌ای تو فاضلاب. رهبر این فرقه شروع میکنه به صدا زدن یه نفر به اسم راتما یا همون رتمن. چند لحظه بعد هیولای وحشتناکی از همون دریچه بیرون میاد. این هیولا همون مرد موشیه. میاد سمت فیلم بردار و یه دفعه مایه سیاه رنگی توسط رهبر فرقه رو اون ریخته میشه. مایه‌ای که مثل اسید عمل میکنه و تمام صورت و بدن این فیلم بردار به شکلی دردناک از بین میره. حالا نوبت خبرنگار میرسه. اونا میبرن جلوی همون راتما و میجوننش روی زمین. راتما از دهن خودش این بار مایه سیاهو میریزه، ولی برخلاف فیلمبردار روی خبرنگار هیچ تأثیری نداره و یه رفعی رهبر فرقه میگه که پس تو انتخاب شدی، تو رو راتما پذیرفته. ساعتی بعد رسیده و نیروهای پلیس به همین محل اومدن تا دنبال خبرنگار بگردن و اونو صحیح و سالم پیدا میکننش. چند مدتی هم میگذره و میبینیم که خبرنگار دوباره به کارش ادامه داده و زندگیش عادیه. حالا توی یکی از گزارش‌های خبری که داره پخش میکنه رفتار عجیبی داره و مدام کلمه راتما رو به زبون میاره. در مورد همین قضیه هم داره صحبت میکنه و یه دفعه روشو میکنه به همکارش و از دهنش همون مایه سیاهو بیرون میریزه. مایه‌ای که جلوی دوربین زنده توی اخبار صورت همکارش رو کاملا میسوزونه. این فیلم تموم میشه و برمیگردیم به همون فیلم اصلیمون، یعنی جهنم مقدس. نیروهای پلیس به محلی رسیدن که شبیه سالن کلیساه. یه سری مانکن هم روی صندلی هان و به شکل‌های عجیبی نگهداری شدن. علاوه بر اون تیک‌های بدن انسان هم وسطشون وجود داره.
یه رفعه تلویزیون بزرگ این اتاق روشن میشه و ویدیوی دیگه پخش میکنه به اسم Empty Wake یا بیداری پوچ. اینجا سالن عزاداری یکی از کلیساهاست و یه نفر رو آوردن که براش مراسم بگیرن. این مرد به شکل دردناکی که توی تصادف جونش رو از دست داده. یه زنم میزبان پذیرایی از مهمونهای این عزاداری شده و رئیسش بهش میگه که چیکارو بکنه و از اونجا میره. حالا این زن تنهاست و چون اولین باره که این کارو انجام میده یکم هم ترسیده. هیچ کسی هم برای ملاقات این مرد قبل از دفنش نمیاد. حالا این میزبانم که یکم براش عجیبه به دوستش زنگ میزنه و اطلاعات این مرد که فوت کرده رو میده تا در موردش تحقیق بکنه. یه دفعه بیرون طوفان شروع میشه و بعد رعد و برقی تمام چراغ‌های اتاق خاموش میشن. وقتی که دوباره روشن میشن زن متوجه میشه که تابوت یه مقدار کوچیکی تکون خورده. میزبان با نگرانی میره سمت تابوت و بهش ضربه میزنه. دوباره صدایی از داخلش بیاد که خیلی بیشتر میترسه. بالاخره هم یه مردی برای ملاقات این تابوت میاد. اول میاد جلو و میگه که من یکی از فامیلاشم. وقتی که جلو میشینه شروع میکنه به صحبت با یه زبان خیلی بیگانه و انگاری داره یه ورد به زبون میاره. بعدم از اونجا خارج میشه. حالا دوست میزبانم بهش زنگ میزنه و میگه این مردی که اطلاعاتش رو دادی به شکل خیلی عجیبی مرده. برای یه مدت طولانی جملات خیلی ناشناخته‌ای رو داشته میگفته و در آخر خودش از بالای یه کلیسا پرت کرده وسط خیابون. اینا همه باعث میشن میزبان ترسش بیشتر بشه و دوباره همین لحظه چراغ‌ها قطع میشن. دوباره صدایی از تابوت بیاد و به شکل محکمی تکون میخوره. دختر که خیلی ترسیده از اتاق خارج میشه و میخواد بره بیرون، اما میفهمه در کلیسا هم با زنجیر بسته شده. حالا با وحشت برمیگره داخل و میبینه که تابوت کلا باز شده و هیچ کسی داخلش نیست. طرف دیگه ای اتاق همون مرد رو میبینه که صورتش کاملا نصف شده و مثل زامبیا داره حرکت میکنه. حالا زامبی سمت زن میاد و به شکل دردناکی بهش حمله میکنه. چند لحظه بعد میبینیم که حالا خود این زن هم شبیه زامبیا شده و داره سمت راه خروج میره و این ویدیو هم به پایان میرسه. برمیگردیم به جهنم مقدس. حالا نیروهای پلیس خیلی بیشتر از قبل ترسیدن و دارن با وحشت همه جای این خونه رو میگردن. یه رفعه سیستم ارتباطیشون قطع میشه و انگاری همدیگر رو گم میکنن. خیلی همشون ترسیدن و یه رفعه ویدیوی دیگه ای هم پخش میشه. ویدیویی به اسم The Subject یا سوژه. ویدیویی که شروعش هم خیلی وحشتناکه. سر یه انسان به بدن رباتی وصل شده و کاملا انگار این مرد زنده است. یه رفعه جریان برق شروع میشه و مرد فریاد میکشه. چند لحظه بعدم آتیش میگیره و میفته رو زمین. حالا دکتر میاد جلو که یه دکتر روانیه و این آزمایش های دردناک رو انجام میده. میگه که ای بابا این سوژمونم خراب شدش، مجبورم برم سراغ بقیه. میره سراغ دو نفر دیگه، مردی به اسم سوژه 98 و زنی یعنی سوژه 99. آزمایش های دردناک دیگه رو شروع میکنه. میره سراغ زن و به شکل وحشتناک مغز اونو میخواد در بیاره. وقتی میبینه سوژه 98 داره داد و بیداد میکنه، میره طرفش و دارویی میزنه که بیهوش بشه. میگذره و چند ماه بعد این آزمایش ها موفقیت آمیز شدن و دکتر جلوی دوربین اعلام میکنندش. نشون میده که این دو نفر حالا به ربات های تبدیل شدن که نصفشون انسانه و نصفشون ماشین. مردی که سوژه 98 بود حالا یکی از دستاش تبدیل به چیز شبیه تیغ بزرگ شده و کلش هم که کلن شبیه رباته. این در حالیه که بالاخره اطلاعات این دکتر فاش شده و توی اخبارم اعلام میشه که پلیس ها همین الان دارن میرن دستگیرش بکنن، چون مسئول گرفتن خیلی از دخترها و پسرهای این شهره. سوژه 99 یا همون زنی که حالا رباته از توی تلویزیون عکس خودش رو میبینه و باعث میشه واقعیت و گذشته خودش رو به یاد بیاره. برای همین میخواد مقابله کنه و دکتر با ضربات متعددی که بهش میزنه باعث میشه باتری اون کم بشه و نتونه راه بره. همین لحظه نیروهای پلیس سر میرسن و دکتر خودش رو تسلیم میکنه. رهبر این نیروهای پلیس میگه تو خیلی آدم کثیفی هستی و با اینکه تسلیم شده به سربازاش دستور میده شلیک کنن و این دکتر رو به قتل برسونن. حالا میان داخل و با دیدن بلایی که سر این زن اومده همشون وحشت زده میشن. اما رهبر این پلیسا میگه که اون دیگه انسان نیست و ممکنه خیلی خطرناک باشه و دستور حمله بهش میده، در حالی که فیلمبردار پلیسا مخالف این قضیه است و میگه اون یه انسانه، باید نجاتش بدیم. وقتی برقا قطع میشن این زن موفق میشه سریع دست پلیسا در بره. همینطوری هم که میرن دنبالش بگردن یه رفیع در اتاق میترکه و یه سری از مامورها زخمی میشن. برای همین هم رهبرشون دستور میده به محض اینکه زن رو دیدن بکشنش. اما همچنان فیلمبردار مخالف این قضیه است و در حال گشتنه که با سوژه 98 هم مواجه میشن. این مرد که دیگه واقعا روانی شده و با همون دستش که شبیه تیغ حمله میکنه چند تا پلیسا رو به شکل دردناکی جلوی دوربین میکشه.
تو درگیری پلیس با سوژه 98 میریم پیش اون زنی که فرار کرده بود. این زن رباتی به اتاق میرسه که عکس هایی از گذشته خودش میبینه. علاوه بر اون نقشه‌ای هست که اون دکتر روانی براش کشیده و میفهمه یه سلاح هم براش ساخته، اما هنوز به دستش وصل نشده. جلوی آینه هم برای اولین بار چهره خودش رو میبینه و حسابی میترسه. بیشتر میگرده و تو اتاق میفهمه که صدها آزمایش دیگه هم بوده که این دکتر میخواسته انجام بده و فقط جون آدمهای بیگناهو گرفته. همین که داره میگرده یه رفعه سلاحی که برای ساخته شده رو پیدا میکنه و اونو به دست خودش میبنده. یه تفنگ خیلی قوی. چند تا نیروی پلیس پیداش میکنن، ولی قبل اینکه بتونن عملی انجام بدن زن با همون سلاح جونشون رو میگیره. بعد مقابله با چند تا مامور دیگه به همون فیلمبرداری میرسه که از اول مخالف حمله بهش بود. مرد میگه که من میخوام نجات بدم و همراه خودش اونو به در خروجی میبره، ولی یه دفعه ای رهبر پلیسا پیداش میکنه. شروع میکنه به زدن این زن و پله ها میندازتش پایین. میاد جلو و حالا میخواد جونشو بگیره، اما فیلمبردار سر میرسه و با اسلحه‌اش این زن رو نجاتش میده. ولی داستان تموم نشده، چون قبل اینکه بتونن فرار کنن سوژه 98 همون مرد روانی که ربات شده سر میرسه و تیغ دستش رو تو کمر این مرد فرو میکنه و کارش تموم میشه. درگیری دیگه بین سوژه 98 و 99 شکل میگیره و در آخر این زنه که با اسلحه‌اش مرد رو شکستش میده و در سکانس آخر میبینیم که داره با حالی بد از اونجا خارج میشه. این ویدیو هم تموم میشه و باز برمیگردیم به جهنم مقدس. اتفاق خیلی عجیبی اینجا افتاده. مردی که فیلمبردار پلیس بود جونش رو از دست داده و دو تا از زنا که نیروی پلیسن جلوش وایسادن. مشخص میشه اینا همین عضو فرقن و نقششون بوده که پلیس ها رو به اینجا بکشونن. چند تا دیگه از نیرو هم جونشون رو از دست دادن و رئیس نیروهای ویژه به اتاق میرسه که پر تلویزیونه. صداها و تصویرهایی که اینجاست باعث میشه که سر جاش وایسه و انگار هیپنوتیزم میشه و به یکی از صفحه ها زل میزنه. تو این تلویزیون فیلم جدیدی پخش میشه به اسم ترور یا وحشت. یه سری مردو میبینیم که قبلا تو ارتش خدمت میکردن و حالا خودشون یه گروه جداگانه تشکیل دادن. گروهی که میخواد با حمله به یه سری از مراکز دولتی اونا رو از بین ببره و به قول خودشون آمریکا رو به اوج خودش برگردونن. این گروه یه محلی برای اقامت خودشون انتخاب کردن که یه انبار هم داره. وقت که میرن داخلش میبینیم یه مردو توی یه دونه قفس نگه داشتن. تو سکانس دردناک با اسلحه به شلیک میکنن و جونش رو میگیرن. بعدم میرن بیرون و دوباره صحبت میکنن و روز بعدی که برمیگردن باز این مرد زنده است. حالا میفهمیم که این مرد یه خوناشامه. خوناشامی که وقتی خونش در معرض نور خورشید قرار بگیره به شکل وحشتناک کلا منفجر میشه و میتونه مثل یه ماده انفجاری عمل بکنه. برای همینم این گروه قصد دارن از خونش استفاده کنن تا بتونن حملاتشون رو انجام بدن. از این کشفشون خیلی خوشحالن، برای همینم یه پارتی میگیرن و حسابی مست میکنن. یکی از اعضای گروه که فیلمبردارشون هم هست میره پیش نگهبانی که از این خوناشام نگهداری میکنه. ازش میخواد که برن داخل و وقتی که میرن شروع میکنه به بازی و مسخره کردن این خوناشامی که ترکیده. اما یه دفعه مقداری از خونش تو دهن نگهبان میریزه و میریم به روز بعدی. صدای آژیر خطر اینجا پیچیده و همه با نگرانی میان بیرون. بدن بیجون یکی از اعضاشون روی زمین و ترسشون بیشتر میشه. نگهبان خوناشام و صدا میکنن و جوابی نمیشنون و یه رفعی از داخل همین انبار سر فیلم بردار به بیرون پرت میشه. یکی از اعضا شروع میکنه به شلیک به داخل انبار، اما جلوشون میگیرن. چند لحظه بعد نگهبان این خوناشام میاد بیرون و یه رفعی همین که نور خورشید بهش میخوره منفجر میشه. بقیهشون با اسلحه میرن داخل تا بالاخره این خوناشام رو شکارش کنن. همه جا خیلی ساکته و وحشت زیاد شده. صدایی از طبقه بالا میاد و همه به شلیک میکنن. به خیال اینکه کار خوناشام تمومه میرن طبقه بالا، ولی یه دفعه خوناشامی که حالا یه مقدار تکامل هم پیدا کرده و گنده تر شده یکیشون رو میگیره. به بقیه هم حمله میکنه و یکی یکیشون رو از بین میبره غیر از رئیس این گروه. اونو با خودش میکشونه به قسمتی و با باز کردن پنجره نور خورشید به داخل میتابه. جلوی رهبر این گروه خودش منفجر میشه و این ویدیو هم به پایان میرسه. باز برمیگردیم به جهنم مقدس. بقیه نیروهای پلیس هم چشماشون در اومده و مثل بقیه جونشون رو از دست دادن. فرمانده گروه به صندلی بسته شده و دو تا دختری که فهمیده بودیم عضو همین فرقن جلوش وایسادن. میگن ما بودیم که همه این ویدیوها رو جمع کردیم. ما یکی از عضوهای افتخاری این فرقیم و حالا میخوایم مهمترین ویدیومون رو درست بکنیم. جلوی دوربین مغز این فرمانده رو هم میپاچونن و میگن این بهترین فیلممون تا الان بوده.
و اینجاست که فیلم به پایان میرسه. VHS فیلمیه که وقتی ببینیش مغزت میپاچه، هم به خاطر صحنه‌های خیلی حال به هم زن و دقیق و بدون سانسورش، هم به خاطر محتوای خفنی که پشتشه. نسخه قبلیش هم یادتون باشه عموما در مورد همین بود که داستان اصلی فیلم در مورد یه چیزی هست که داره هیپنوتیزم میکنه، حالا یه فیلم، یه نفر، یه ماشین، هر چیزی، و توش یه سری ویدیو نمایش داده میشه که اتفاقات بدی رو به نمایش میذارن که عامل این هیپنوتیزم نهایی‌ان. در واقع میشه گفت تمام فیلم‌های VHS در مورد تاثیر رسانه روی روان آدم هاست و حالا اینو به یه شکل خیلی بد سبک ترسناک و اسلشر به نمایش میذاره. خیلی جالبه که میاد توش نشون میده توی رسانه چقدر ممکنه آدم‌ها هیپنوتیزم بشن با خاطر تصویرهایی که نمایش داده میشه، چه واقعی چه الکی. نکته جالب دیگه در مورد این سری فیلمم توهینی هست که به سیاست، اعتقادات و خیلی چیزهای مختلف میکنه، اونم در زیر پوست همین ترسناک بودنش. توی این فیلم هم دیدیم مثلا یه قسمتش در مورد ضد کلیسا بود انگاری، یه قسمتش ضد فرقه ها بود، یه قسمتش ضد سیاست آمریکا بود. هر کدومشون یه چیزی رو دارن به سخره میگیرن و خیلی قشنگ اینو به نمایش میذاره، چون شما داری فیلم ترسناک میبینی و توقعش رو نداری، ولی وقتی که تموم میشه میفهمی چقدر محتوا پشت اون حرفش بوده. از اینا بگذریم، خود فیلم خیلی ترسناک و اسلشر خفنیه. این بدون سانسور بودنش به نظرم بزرگترین نقطه قوت فیلم حساب میشه. اینم دیگه اکثرا میدونین فیلم های اسلشر به عنوان سرگرمی باید دیده بشن، اینکه زیاد بخوام تو محتواش بریم زیاد جالبی نیست، فیلم بیشتر به معنی همون سرگرمیه. اما خب این بحث رسانه ها و هیپنوتیزم رسانه ای رو تو تمام قسمتاش میاره و نمیشد نادیده گرفتش. لایک کامنت ساب یارتون نره، حتما ویدیو رو لایک بکنید که لایک شما باعث میشه ویدیو من دیده شه. دوستتون دارم، امیدوارم حالتون خوب باشه، روزتون هم کلاسیک.